اگه میخوای بهت یاد بدم که این متن گلیچی رو تو فتوشاپ درست کنی، این ویدیو رو تا آخر نگاه کن. سلام خدمت شما دوستان عزیز. همینطور که اول ویدیو نگاه کردید میخوام بهتون یاد بدم که این متن گلیچی رو با هم تو فتوشاپ بسازیم. بچه‌ها اگه هنوز کانال ما رو سابسکرایب نکردید کانال ما رو سابسکرایب کنید و اون زنگوله رو بذارید روی حالت آل تا هر موقع من ویدیو میذارم شما مطلع بشید. بدون معطلی بریم سراغ آموزش. خب دوستان نگاه کنید. من یه دونه اینجا متن می‌نویسم. فونتش رو میذارم 250 و تایپ میکنم زیگین تیوی. خب متن رو رنگش رو عوض میکنم، میذارم روی سفید. خب یعنیش وسط و یکم دیگه فونتش رو بزرگتر میکنم، میذارم 400. خب 400 خیلی بزرگ شد، میذارم 350. اوکی. خب ببینید حالا میخوام این متن رو من گلیچیش کنم. برای این کار من میام یه دونه با کنترل جی یه دونه دابلیکیت میگیرم از این لایه. بعد روی لایه پایینی میام تو قسمت بلندینگ آپشن. خب ببینید این تیکه جی و کانال بلو رو من میام آفش میکنم و آنچکش میکنم و میام روی لایه بالایی و تو قسمت دوره بلندینگ آپشن و میام فقط تیکه رد رو برمیدارم و اینو اوکیش میکنم. خب حالا تو لایه بالایی من شیفت رو نگه میدارم، یک کمی لایه رو تکونش میدم، ببینید به صورت گلیچ در میاد. خب دوستان نگاه کنید، بعد از این مرحله من دو تا لایه رو انتخابش میکنم و میام کانورت تو اسمارت آبجکت رو میزنم و یه بار دیگه میام ازش یه دونه کنترل جی میزنم، یه دونه دابلیکیت ازش میگیرم. بعد میام اینجا ابزار رکتانگل انتخاب میکنم و یه سری خطوط رو من اینجا میکشم. خب حالا بعد از این مرحله شما میایید تو قسمت فیلتر و میایید تو قسمت دیزورت. بعد گزینه ویو رو میزنید. خب کم تنظیمش میکنیم. ببینید قشنگ اینجا که داریم تکون میدن اینجا مشخصه. من اینو میذارمش روی 5 و این مقدارش هم یکم باهاش بازی میکنیم تا اون حالتی که میخوایم اینجا داریم نگاه میکنیم به دست بیاد. من اینو اوکیش میکنم. خب دوستان نگاه کنید، بعد از این مرحله من میام دو تا لایه رو دوره انتخابش میکنم و دوره میام گزینه کانورت تو اسمارت آبجکت رو میزنم و یه بار دیگه کنترل جی رو میزنم. بعد میام تو قسمت فیلتر. خب دوستان بعد از این مرحله میریم تو قسمت پیکسلیت. بعد گزینه مزوتینت رو انتخاب میکنیم. بعد من اینو میذارمش روی شورت لاین و اینو من اوکیش میکنم. ببینید متن منو به این صورت در آورد. خب دوباره من این دو تا لایه رو انتخاب میکنم و گزینه کانورت تو اسمارت آبجکت رو من میزنم، یه بار دیگه ازش کنترل جی رو میزنم. خب میام به تو لایه بالایی رو انتخاب میکنم و گزینه موشن بلو رو انتخاب میکنم و اینو مقدارش رو روی تنظیم میکنیم روی 45 و اینو اوکیش میکنیم. خب اینو من میذارمش رو حالت مولتیپلی. خب دوستان نگاه کنید، الان این متن من گلیچ من ساخته شد. خب دوباره این دو تا لایه رو من انتخابش میکنم و گزینه کانورت تو اسمارت آبجکت رو میزنیم. ببینید یه حاله هایی دور این متن آورد به خاطر این دلیلی که بهش دادیم. خب دوستان امیدوارم که از این آموزش هم لذت برده باشید. تا آموزش دیگر، خدا نگهدار.